بصيرا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ونكبره تكبيرا ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا نذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه كثيرا كثيرا. اما بعد، السلام علیکم حاضرین محترم، برادران اهل اسلام، مهمانان خدا. در این روز سعید جمعه همه شما را تبریک و مبارکباد گفته از خداوند منان تمنای آن داریم، درخواست میکنیم که خداوند هر قدم شما را مبارک گرداند و اجر قدم های شما را در نامه اعمالتان کتابت فرماید. خود جو بجا کنیم آدم را که جو سیبت نبسته به دهنبل نباشه کسی. این کامیرها ما را اوجا گواهی میتین برای یک شخص شده بعد ما را کشمکش دختن روی آداب نیست. خداوند تبارک و تعالی همه ما و شما را به توبه بر ندامت و توبه و ندامت و صبر بر بلاها و شکر بر نعما و با صله رحم و با اقربا رحم و رعایت نمودن، حقوق آنها را به جای آوردن امر فرموده است. از جمله نسبت توبه بر ذنوب امروز با شما صحبت نکنیم اندک، به خاطر آنکه باز نماز جنازه داریم. امروز صحبتمون کمتر دوام میکنند. خداوند تبارک و تعالی پادشاهی بخشنده و توبه پذیری است که ما را به توبه فرموده است. اگر توبه بکنیم خداوند توبه ما و شما را میپذیرد و گناه های ما را میبخشد. اگر توبه کنیم، اگر چند گناه های ما بزرگ باشند هم خداوند وعده کرده است میبخشد، و شرطی هم که توبه از صدق دل باشد. اگر از صدق دل توبه بکنیم خداوند توبه ما و شما را میپذیرد و گناه های ما را به عمل نیک مبدل میگرداند. چه مهربان پروردگاری داریم. توبه از همه گناهان مقبول است و برای توبه وقت معین کرده شده نیست. همه وقت دروازه آسمان که از آن دروازه توبه بالا می رود، آن دروازه گشاده شده است. و توبه سه نمود می شود: زبانی و به دل و به تن. توبه به دل، توبه کردن از گناه های گذشته. توبه به زبان، عذر آوردن به درگاه پروردگار، عاجزی و ضعیفی و کمبودی خودمان عذر میاریم و از خداوند طلب مغفرت بکنیم. توبه به تن یعنی تن خود را از گناه ها منع میکنیم. اما این سه نمود توبه است، زیرا آنکه انسان
از 3 منبع اساسی وجود دارد: زبان و دل و بدن. این توبه هایی که گفتیم، این گناه هایی رو که توبه کرده میکنیم گفتیم، اینها بین بنده و بین خداوند اگر باشد و الا اگر بین بنده ها باشد گناه، توبه شرط قبولش 4 می شود. 3 که ذکر کردیم، 4مینش استرضای خصم، یعنی شخصی که از ما رنجیده است، ما او را زیان دادیم، رنجاندیم به زبان یا به دست یا به دیگر کارهای معاملات دنیوی، تا اگر او را راضی نکنیم، از او بخشش نپرسیم، خدا هم قبول نمیکنه توبه ما. انا همینش وزمین‌تر است، برای که مبادا کسی رنجاندی و عمر یا دیگر ندیدیش که از او راضگی پرسید، پس گناه او را جواب میگویی. توبه طرف خداوند به سبب همین شاید قبول نکند. وقتی که انسان از گناه های کردگیش توبه میکند، طبق حدیث رسول اکرم صلی الله تعالی علیه و سلم، کسی که از گناه توبه میکند گویا که گناه نکرده است. یعنی از گناه ها توبه کردن چی بود است؟ شرط ضروری بود است که وقتی که گناه کردیم، هیچ کس بیگناه نیست البته، لیکن توبه کردن فرض است. خداوند همه مکلفین را امر کرده است، منع کرده است از گناه کردن. اگر گناه صادر کردی توبه کن حتما، با فرض گردانده است که توبه. خب در یک زمان یک شخصی پیر آگاهی از خوابش خیست، حالان که تمام 70 سال حیاتش را به گناه گذرانیده بود. از خوابش خیست که یک عضوش فلج شده است، از کار ماند. پس از گناه کردن که ماند، به خداوند رو آورد و پروردگارا، اکنون دیگر قوتی بیرون رفتنم هم نموند، گناه های من ببخش. در این حالت ملائکه های آسمان نظارت میکردند، گفتند که این پیره ببین، تا ساعتی که قوت گناه کردن داشت توبه نمیکرد، اکنون پیر شده است، اصلا مانده است، دیگر دستش به گناه کردن نمیرسه، شیمانی میکنه، توبه میکنه. گویا که استهزا کردن به سوی همون. خداوند گفت محلا ملائکتی، ای ملائکه ها، شما کار خود را باشید. همین شخصی پیر گناهگار بنده من اگر 70 سال بعد دیگر بیاید، من او را قبول میکنم توبه. خداوند مهربان است، توبه همه را قبول میکند. توبه 1000 ساله انسان اگر توبه کند، 1000 ساله گناهش را میبخشد. شکرانه بکنید که ما و شما را خداوند اولا انسان در صورت زیبا آفرید و باز شکر بی پایان که ما را ملت مسلمان آفرید. به حلال امر کرد، از حرام نهی کرد. حلال بزی، حلال بخور، حلال بپوش، عبادتی من بکن، بهشت جاویدان نصیبی تو میگردد. خداوند ما و شما را از زمان بهشتش نصیب گرداند. خب
یک مسئله را می بیاره در همین خصوص که در مسئله های شرعی آورده است که کودکی خر در کان نمک مرد. چند مدت گذشت، همون نمکی که در اونجا بود او استخوان و پوست و پشم او خر از خورد، سوخت در تیزی نمک، در تابش آفتاب، در وزیدن بادها. او پوسیده رفت در همون نمک گشت. همونجا نمک بگیری حلال است. پس نگه مادامی که خر مردار در نمکزار به سبب تابش آفتاب و وزش باد و شوری و تیزی نمک حلال گشت، گناهی بنده مومن چنی او خر حرامی ندارد. اگر توبه کند انسان گناهگار، امید است از رحمت پروردگار، چون که وی به سوی پروردگار توبه میکند. از رحمت پروردگار، از شفاعت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و از توبه و زاری اون شخص گناهگار، گناه او هم بخشیده می شود. ناامید شدن لازم نیست از درگاه خداوند. شب است، روز است، به توبه دست یافته توبه کنید تا اینکه موافق به حدیث پیغمبر که ان ندم توبتون، یعنی که همین پشیمانی توبه است. پس شخصی که توبه کند از گناهاش گویا که گناه نکرده است، پاک می شود. این گفته خدا و رسول خدا به شک شبهه درست است. شیخ ابوتراب نخشبی گفتنی شیخ بزرگی بود، در نخشب گفتنی شهر بود. یک شیخ بزرگی بود اونجا که نامش همه میدانستند، لیکن خودش همه ندیده بود. همون شیخ ایسان کند که روزه در همون شهر نخشب میرفتم، در یک کوچه رفتم که یک گروه مردان عربده دارند، یعنی که جنجال دارند. همجا یک دو توپ شدگی جنجال دارند. یک ضعیفه هم در نزد همون ها است، با همون ضعیفه همون مردم عربده دارند، گفتگوزاری دارند، جنجال دارند. پس گفتم که مبادا مظلومی باشد در میان اینها، برایم و طرفداریش کنم، یاردمش کنم که مظلوم نکشن یا که عذابش نکن. وقتی به نزد مردم رفتم، همون ضعیفه به نزد من آمد. ای شیخ بزرگوار، مرا پسری است بسیار گناهگار، ریباخوار و عددخوار، بد الفاظ و بینماز و بیروزه. خانه من در همسایگی همین مسجد است. اون پسر من هم بیزارم ایو پسر، لیکن بیگاهی بسیار حقارت ها دشنام کرد و سخنهای بد گفت. مردم در مسجد بوده امروز و سر من اومده این که مای رای قشلاق میبریم بیرون میکنیم. مرحمت راه که بوهای مقصوم اومده سالیان بیا مرحمت بیا. همه صفحه بیریم ده اینایی ده جا شد. خوش آمدم. خوش آمدم. خوش آمدم. شریک رو جا یافتن. شما آمده نیستن. جا یافتن. مرحمت بشین. خب شما هم اینجا تحقیل دارید که بسر نشید. جوابتون هم دارید که بعد
آزادی کسی بیاد جا نمیده مرحمت کنید آینه طرف چنکتر رو دانی طرف بیاد خب شیخ ابو تراب رحمت الله از آن ضعیفه پرسیدند چه حالت است؟ گفت پسر من بسیار سخت بیمار است. من به این مردم خواهش کردم از این مردم که بگذارید همین روز یا میمرد کسل بسیار سخت گرفته است یا میمرد خلاص میشوید یا اینکه بهتر شود توبه میکند شاید که بهتر. شیخ بود که همین گفته ضعیفه را قبول کنید شما من هم یک بار ببینم همون جوانم. پس به نزد جوان میگه وقتی رفتم من رو دید از نهادش چنان آوازی علمناک برآمد ای پروردگار مهربان چه مهربان هستی که من در این سحر دو دعا کرده بودم یکیش به اجابت رسیده است. شیخ گفت ای جوان چه دعا کرده بودی؟ گفت که دعا کردم من این سحر که پروردگارا منی گناهگار خراب روزگار را ببخش و بیامرز و دیدار شیخ ابو تراب مرا روزی بگو تا من به دست وی توبه کنم. شیخ گفت من او را نصیحت کردم او به دست من توبه کرد. گفتم باز چی دعا کرده بودی؟ گفت دعای دوم این بود که پروردگارا منی عاصی گناهگار را که جز درگاه تو دیگر دری ندارم چه کاری بدی بود از دستم آمد کردم امروز پشیمان شدم به سوی تو توبه میکنم. گفت ناامید نباش خداوند توبه پذیر است. شیخ برفت و جوان مادرش را فریاد کرد مادر جان. مادرش دویده آمد گفت من را از روی تخت خوابم بر روی خاک مزلت انداز. چطوری که با شیخ ابو تراب توبه کردم به دستی و اکنون بر رب الارباب عرض کنم و توبه کنم. از روی جاگه او رو در روی زمین غیر دادن کردن رو به خاک می مالید در زمین و می نالید و می زارید و به همین منوال جان داد. شب جان داد مرد. شیخ ابو تراب میگوید در خواب پیغمبر خدا را دیدم که همراه دو نفر از شخصای پیر می آمد. من از کسی پرسیدم که این کی باشد گفتن که این پیغمبر خدا است. دویدم زیارت کردم و پیغمبر خدا گفتن یا رسول الله شما به شهر نخشب آمدید؟ گفتن که آن جوانی که دیروز به دست تو توبه کرده بود دنیای فانی را پدرود گفت و خداوند او را توبهش قبول کرد و از شخصهای نزدیک خود گرداند. 120 اندر هزار نقطه نبوت یعنی پیغمبران همه همراه پیغمبران آمدن دیده صورت خواب در خواب دیده است. از خواب بیدار شدم دخترچه نابالغ داشتم. گفت که ای پدر مرا در خواب نمودم که جنازه جوانی توبه‌کار را نظارت کنید از گناه پاک میشه. همون خیلی شخصی که همه به داد و فریاد آمده بودن
خداوند نصیب توبه کردنش گردانید، توبهش پذیرفت و از شخصهای بزرگی گردانیدش که از دوستان خودش. ما و شما امید داریم از رحمت به انتهای پروردگار که توبه ما و شما را میپذیرد، گناه های ما و شما را عفو میکند. اگر توبه از صدق دل باشد، توبه نصوح باشد، گر توبه تو نصوح باشد، زان توبه تو را فتوح باشد. بشتاب به توبه و عبادت، زان پیش که مرگ ناگهانی تیره کند آب زندگانی. بشتاب به توبه و عبادت، تا یابی سزای آن سعادت، جزای آن سعادت. گر توبه تو نصوح باشد، زان توبه تو را فتوح باشد. یعنی توبه نصوح معناش این چنین است که و همون گناه دیگر باز نگردی. از گناه توبه کردی و همون گناه دیگر نکنی و گناه. انا همون توبه نصوح میگن. اگر توبه کنی و بشکنی، این توبه نمیشود. صدقاً توبه کردن در کار، خداوند به سبب توبه نصوح حتی گناه های بنده را به نیکی تبدیل می‌دهد. خدای تبارک و تعالی گناه های ما و شما و فرزندای ما و شما و گذشتگان ما و شما و جمله امتی محمد علیه السلام را بیامرزد و مغفرت نماید. ما و شما را و فرزندای ما و شما را به راه راست هدایت فرماید و ملک و مملکت ما را خداوند تنجی و امانی را بالای ما پایدار گرداند. از جمیع آفتها و بلاهای زمینی و آسمانی در پناه عصمت خود نگهبان باشد. هر مراد و مقصودی که شما در این خانه خدا در دل میگذرانید دارید، خداوند با همه مراد و مقصودتان مشرف گرداند. یا ارحم الراحمین. مولاهای 5 وقته منطقه بعد نماز جنازه 10 دقیقه در همون خانه اونجا میداره. دینا سپارش ها شدگه به شما برسانم.